یکی از راحت ترین و خوشمزه ترین دسرها همین موس شکلاتیه که من امروز میخوام با پایه بیسکویتی بهت یاد بدم. پس تا یادت نرفته سیوش کن تا با همدیگه بریم آموزشش رو ببینیم. بیسکویتا رو با هر وسیله‌ای که داریم خورد میکنیم که من از خورد کننده کاره ویکتور استفاده کردم. کره ذوب شده رو بهش اضافه میکنیم، خوب مخلوطش میکنیم و میریزیم داخل قالب و خوب فشردش میکنیم و میذاریم داخل یخچال. ژلاتین رو با آب سرد مخلوط میکنیم. وقتی که اسفنجی شد همراه شیر و شکلات میذاریمش روی بخار آب تا هم شکلات آب بشه و هم ذرات ژلاتین حل بشه. و بعد با خام قنادی فرم گرفته مخلوطش میکنیم. فرنگی رو مثل ویدیو برش میزنیم، روی کراستمون میچینیم و از مایه‌مون روی اون میریزیم. وقتی که خودشو گرفت دور تا دورش رو آزاد میکنیم و قالب رو ازش جدا میکنیم و در آخر برشش میزنیم و روی اون رو تزیین میکنیم. اندازه ها و نکات رو داخل کپشن نوشتم. برای دیدن آموزش‌های بیشتر هم یه سر به پیجم بزن. اگه دنبال یه طعم متفاوت و خوشمزه برای تیرامیسویی، پیشنهاد من بهت این تیرامیسوی میوه‌ایه، چون هم برای مهمونی‌ها خوبه و هم با فروش به کافه ها میتونی ازش کلی کسب درآمد داشته باشی. اول از همه سیوش کن تا با هم دیگه بریم آموزشش رو ببینیم. آلبالو، شکر و آب رو میذاریم روی حرارت. وقتی که نرم شد خوب پورش میکنیم. انبر رو هم پوره میکنیم و میذاریم کنار. طرز فرم دادن خام قندی و اندازه ها و نکات رو داخل کپشن نوشتم. پنیر خامه‌ای رو با پودر قند هم میزنیم و خام قندی فرم گرفته بهش اضافه میکنیم و دوباره هم میزنیم. موادمون رو به دو قسمت تقسیم میکنیم و به یک قسمت پوره انبه و به قسمت دیگه پوره آلبالو رو اضافه میکنیم و خوب مخلوطشون میکنیم. بیسکویتای لیدی فینگر رو مرطوب میکنیم و میچینیم داخل ظرف و روی اون رو خام قنادی و یه لایه پوره میریزیم و همین کار رو تا پر شدن ظرف ادامه میدیم و در آخر هم روی اون رو با هر چیزی که دوست داشتیم تزیین میکنیم. برای دیدن آموزش‌های بیشتر هم یه سر به پیجم بزن. بلاندی لوتوس یکی از ساده ترین و خوشمزه ترین کیکاییه که میتونی درست کنی و یه گزینه مناسب برای فروش به کافه ها و کسب درآمده. پس یادت نرفته سیوش کن تا با همدیگه بریم آموزشش رو ببینیم. کره ذوب شده، شکر قهوه‌ای و شکر سفید رو با همدیگه مخلوط میکنیم. تخم مرغ رو هم دونه دونه بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم. با آخرین تخم مرغ وانیل رو هم اضافه میکنیم و کرم لوتوس رو هم بهش اضافه میکنیم و خوب مخلوطشون میکنیم. آرد و بیکینگ پودر رو که از صافی رد کردیم به موادمون اضافه میکنیم و با لیسک به آرومی هم میزنیم. نمک رو هم میریزیم. شکلات و بیسکویت خورد شده رو هم اضافه میکنیم و خوب مخلوطشون میکنیم و میریزیم داخل قالب و سطحش رو صاف میکنیم و میذاریم داخل فر. اندازه ها و نکات رو داخل کپشن نوشتم. وقتی که از فر در بردیم اجازه میدیم خنک بشه و بعد قالب و کاغذ روغنی رو ازش جدا میکنیم. در آخر هم برشش میزنیم و روی اون رو تزیین میکنیم. اگه از اکسپلور این ویدیو من رو میبینی، برای دیدن آموزش‌های بیشتر هم یه سر به پیجم بزن. امروز قراره با هم دیگه آسون ترین و جذاب ترین رولت یخچالی درست کنیم، چون که خیلی سریع آماده میشه واسه وقتای خوبه که مهمون داری و شیرینی نداری. پس تا یادت نرفته سیوش کن تا با هم دیگه بریم آموزشش رو ببینیم. بیسکویتا رو با هر وسیله‌ای که داریم خورد میکنیم و شیر رو آروم آروم بهش اضافه و مخلوط میکنیم تا بیسکویتامون حالت خمیری پیدا کنه. اندازه ها و نکات رو داخل کپشن برات نوشتم. خمیر رو میذاریم روی یه مشمع و یه مشمع دیگر رو هم روش میذاریم و با وردنه خوب صاف میکنیم. خام قنادی رو فرم میدیم و کرم بیسکویت رو هم بهش اضافه و مخلوط میکنیم. خام قنادی روی خمیر میریزیم، صافش میکنیم و مثل ویدیو اون رو رول میکنیم و میذاریم داخل فریزر. وقتی که رولت رو از فریزر در آوردیم مشمع رو ازش جدا میکنیم و روی اون رو با خام قنادی، بیسکویت و هر چیزی که دوست داریم تزیین میکنیم. به همین راحتی رولت شما آماده است. راستی برای دیدن آموزش‌های بیشتر هم یه سر به پیجم بزن. مطمئنم اگه یه بار این چیزکیک شکلاتی رو امتحان کنی عاشقش میشی، چون هم خیلی خوشمزه است، هم بافت خیلی نرمی داره. تازه درست کردنش هم اصلا کاری نداره. پس تا یادت نرفته سیوش کن تا با هم دیگه بریم آموزشش رو ببینیم. پنیر خامه‌ای، خامه، شکر، پودر کاکائو و نشاسته ذرت رو با هم دیگه خوب مخلوط میکنیم و شکلات آب شده رو هم بهش اضافه میکنیم و خوب هم میزنیم. تخم مرغ رو دونه دونه به موادمون اضافه میکنیم و با ویسک هم میزنیم. فقط قبل از اضافه کردن آخرین تخم مرغ وانیل رو هم میریزیم. مایه چیزکیک رو میریزیم داخل قالب، سطحش رو صاف میکنیم و میذاریم داخل فر. اندازه ها و نکات رو داخل کپشن برات نوشتم و در آخر روی اون رو تزیین میکنیم. حتما درستش کن و برای دیدن آموزش‌های بیشتر هم یه سر به پیجم بزن.